با یک آنباکس دیگه در کنار شما هستیم. آنباکس KVM سویچ HDMI کینت مدل H522. به کمک این محصول یک کیبورد، موس و مانیتور رو بین دو کامپیوتر یا لپتاپ به اشتراک میذارید. بریم برای آنباکس محصول. جنس بدنه H522 از PVC مرغوب هستش. به کمک این کابل‌ها H522 رو به لپتاپ یا پیسی خودتون وصل می‌کنید. این ریموت هم برای سهولت کار در دسترس شماست. تمامی مراحل نصب و راه‌اندازی داخل دفترچه راهنمای فارسی محصول قید شده. اگر تعداد لپتاپ یا کامپیوتر بیشتری دارید، پیشنهاد ما مدل H524 هستش. این محصول 4 پورته. H522 و H524 کینت با گارانتی 12 ماهه شبکه کاربرد در تمامی فروشگاه‌های ما موجوده.